خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو امروز بریم شهر بازی و همراه سینکی و Shots, babe. I just wanna be yours. امروز میریم شهر بازی. تیکت داره. هر کس تیکت کمتری جمع کنه اینجوری میشه. دوایی تو باز. بیا پسر امیر لاستیک بیا بابا پسر بابا گرندانی نیستی که پسکش به پسر امیر لاستیکی دیگه. خلافی کمره بعد خون دوری کلش الو احمر برگشت شفازی کف با کفتر منو کف بود دیگه والله اکبر. حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید که هر موقع ویدیو میذاریم واسهتون نوتیفیکیشنش بیاد. و بایتون اسنپ گرفتیم بابک زنجانی میخواد بیاد دنبالمون. اسنپ چیه احمق؟ داتوان سوار داتوان چی؟ آراس میگه سوراخ.com تمام ثبت نام کردی حسین اینجا. حسین من با اکانت باباش پیش ثبت نام کردی قبلا ثبت نام شده. بچه‌ها بابک زنجانی کنسل شد. بابک زنجانی به گل نشسته بچه‌ها. قدرت هر کم فرزانه کنه بزن ببینم یک تیم خفنا باختن. درسته ما خفنیم من خب باختیم این دو تا پست. سلامتی هرچی کار خوبه. یه سیاه‌پوست از دور دارم میبینم فکر کنم حسینه. فقط فوش ندید بچه‌ها اینجا. من هیچ حسی ندارم نه حسی دارم حاجی من چرا هیچ حسی ندارم حاجی من عادی داشتم با پا میشه بزنی حاجی؟ با پا وسط میتونی بری خلافی کمره بعد خون دوری کلش الو احمر برگشت شفازی کف. بزن تو ماشین قویه. آهنگ تریام آهنگ سیخ سنگ الان کدوم؟ برای بچه کانال مثلا به علی دیجی کار هرچه عراقی هم مثلا به علی دیجی 785 هوادارتون آهنگ قلقلی حمده شده؟ تیکت‌هاش رو میخوام بدوزم. بچگی من فقط لاغرتره. بزن ببین. دارم ازت فیلم میگیرم. قراره 25 نفر تو یوتیوب ببینن این ویدیو رو. سلامتی هرچی برو کار تریاکی هم هرچی معتادم نمری پنجام رفت بیتونه 1,500,000 بازی کردیم. یا ابو حالا شو 600 1,556 دیگه خرم نمون ندارم. کل تیکتامون شد 27,000 تومان. طرفم گفت 27,000 تومان هیچی نداره. چه کاره؟ عمو تیکتات کو؟ تیکتات کو؟ بیشتر بود تیکتات. واقعا نداد. هر کدوم اینا یک $1,000,000 میشه. حالا زشت شده داداش. بچه میاد زشت شده. آقا مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. ما 1,500 رفت تو پاچمون. یه دونه عروسکی کو هستن. تیکتا که مورد تیکتا کلا شد 27,000 تومان. کل تیکتایی که جمع کرده بودیم. شانس اولم که این آقا اینو در آورد. نگاه
بده من ببین اونو من کونت میکشم کدوم میدونی بابک تنزانی آقا اگه حال کردین با این ویدیو لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره عشق داداشون تا ویدیو بعد me pon por y con